مسئله 5C توی این سوال میگه که اگر سطح مقطعی که نشون داده شده، یعنی این مثلث، حول محور Z 360 درجه دوران بکنه، Z مرکز سطحش رو، مرکز حجمش رو پیدا کنه. یعنی حجمی ایجاد میشه با چرخوندن این مثلث حول محور Z اون حجم ایجاد شده رو پیدا کنید. خب اول بریم حجم ایجاد شده رو پیدا کنیم. حجم ایجاد شده میشه چقدر؟ اگر ما یک المان در نظر بگیریم، اینجا این المان در نظر گرفته شده، عرض این المان میشه دی آر. خب اگر من این طول رو داشته باشم این طول رو داشته باشم A2، میتونم ضلع دیگه، ضلع سوم مثلث رو پیدا بکنم. پس این ضلع سوم مثلث رو میشه طولش رو به دست آورد. این ضلع سوم میشه چی؟ میشه رادیکال A به توان 2، رادیکال A به توان 2 منهای، با از فیثاغورس استفاده میکنم، منهای A2 چهارم، منهای A2 چهارم. خب این مقدار میشه 4 چهارم منهای 1 چهارم، میشه 3 چهارم، میشه رادیکال 3 دوم A. پس این طول رادیکال 3 دوم A هست. خب معادله این خط رو اگر بخوام بنویسم چی میشه؟ میشه Z برابر با نسبت ضلع مقابل که A دوم هست، A دوم، به ضلع مجاور که هست رادیکال 3 دوم A. پس میشه نسبت A دوم به ضلع مجاور که هست رادیکال 3 دوم A ضرب در R. شیب خط در اصل، شیب خط نسبت ضلع مقابل به مجاور هست، میشه ضرب در R. خب سادهش بکنیم، این ساده میشه، این A با هم دیگه، این دو هم ساده میشه. پس Z میشه نسبت R به رادیکال 3. Z نسبت R به رادیکال 3. خب حالا بریم سراغ محاسبه حجم. حجم چی میشه؟ حجم میشه انتگرال دی وی. دی وی چقدر هست؟ دی وی میشه ارتفاع المان که هست، ارتفاعش Z ضرب در محیطی که این المان میچرخه حولش، یعنی ضرب در 2πr، R فاصله مبدأمون هست تا محل المان، ضرب در دی آر، ضرب در عرض المان. پس محاسبه حجم به این صورت هست که ارتفاع ضرب در دی آر میشه مستطیلی که ایجاد میشه یا سطح المانمون، ضرب در محیطی که این داره دوران میکنه حولش، ضرب در 2πr. خب R هم ضمناً بایستی از 0 تا انتها که هست رادیکال 3A دوم، رادیکال 3A دوم تغییر کنه. خب بریم انتگرال بگیریم. به جای Z میتونیم مقدارش رو از رابطه، چون Z بر حسب R هست، مقدارش رو جایگذاری میکنم. پس حجم میشود انتگرال از 0 تا رادیکال 3A دوم، به جای Z مقدار R تقسیم بر رادیکال 3 رو جایگذاری میکنیم، R تقسیم بر رادیکال 3 ضرب در 2π R دی آر. خب میشه انتگرال 2π تقسیم بر رادیکال 3 R2 دی آر. خب انتگرالش رو بگیریم، میشه 2π تقسیم بر رادیکال 3 R3 سوم، 2π تقسیم بر رادیکال 3 R3 سوم. خب به جای و ضمناً انتگرال هم قرار از 0 باشه تا رادیکال 3A دوم. خب جایگذاری میکنم، مقدار 0 رو که جایگذاری بکنیم که 0 میشه، مقدار رادیکال 3A تقسیم بر 2 رو جایگذاری میکنم، میشه 2π تقسیم بر رادیکال 3 ضرب در 3 ضرب در، به جای R3 مقدار رادیکال 3 تقسیم بر رادیکال 3A تقسیم بر 2 رو جایگذاری میکنم، میشه ضرب در 3 رادیکال 3 A3 تقسیم بر 8. این رو به توان 3 رسوندم. خب ساده بکنیم مقادیر رو. 3 رادیکال 3 با 3 رادیکال 3 ساده میشه، این 2 هم با این 8 ساده میشه، 4 توی مخرج ایجاد میشه، پس مقدارش میشه پی چهارم A3. این حجم در اصل
حجمیه که با دوران این سطح ایجاد میشه. خب حالا بریم سراغ محاسبه مرکز سطح، مرکز حجم. مرکز حجم محاسبهش میشه به این صورت میشه z بار ضرب در v برابر با انتگرال z المان ضرب در دی v. خب z بار رو ما لازم داریم، v رو مقدارش رو پیدا کردیم قبلا، بعدا جایگذاری میکنم توش. برم سمت راست انتگرال رو بگیرم. خب سمت راست چی میشه؟ میشه انتگرال z المان، مرکز المان وسطش هست، میشه z دوم ضرب در دی v. دی v چقدر بود؟ دی v بود مساحت المان که هست z ضرب در دی آر ضرب در محیطی که دوران میکنه، یعنی 2 r ضرب در 2 r. خب انتگرال هم لازمه که از 0 تا رادیکال 3a دوم محاسبه بشه. خب جایگذاری بکنم، میشه انتگرال z2 دوم، این دو هم ساده میشه، این دو هم با این دو ساده میشه، میشه انتگرال z2 انتگرال p، این دو ها ساده شد، p رو داریم، p z2 r دی r، p z2 r دی r. خب به جای z2 هم میتونیم از این عبارتی که بالا پیدا کردیم بر حسب r جایگذاری کنیم. پس به جای z2 میذارم، به جای z میذارم r تقسیم بر رادیکال 3. پس به جای z میذاریم r تقسیم بر رادیکال 3 مساویه با انتگرال p r تقسیم بر رادیکال 3 میشه r به توان 2، رادیکال 3 هم میشه 3 ضرب در r دی r، میشه انتگرال p سوم r3 دی r. خب حالا انتگرالش رو بگیریم، میشه p سوم r4 چهارم و انتگرال هم بایستی از 0 تا رادیکال 3a دوم گرفته بشه. خب این انتگرال رو میتونیم جایگذاری بکنیم، رادیکال 3a تقسیم بر 2 رو جایگذاری بکنیم، میشه p سوم ضرب در 4 رو هم بذارم، به جای r4 این عبارت رو جایگذاری میکنم، میشه 3 ضرب در 3 9 a به توان 4 مخرجم 16، 2 به توان 4 میشه 16. خب سادهش بکنم، این 3 با این 9 ساده میشه 3 و دیگه ساده نمیشه، میشه 3p a4 تقسیم بر 4 ضرب در 16 میشه 64. خب چی شد z ضرب در v برابر با این عبارت. خب z ضرب در v، z بار ضرب در v، z بار ضرب در v، به جای v هم حجم رو جایگذاری بکنیم، حجم رو اینجا داشتیم p چهارم a3، پس z ضرب در p چهارم a3 مساویه با 3p a4 تقسیم بر 64. خب میتونیم z بار رو به دست بیاریم، z بار میشود 3p a4 تقسیم بر 64 ضرب در 4 میره توی صورت، توی مخرجم p a3 خواهد بود. خب سادهش بکنیم، این 4 با این 64 ساده میشه 16، این p ها ساده میشه، این a3 با این توان ساده میشه، در نهایت جواب میشه 3a 16. این میشه v یا z مرکز حجم ایجاد شده، پس z شد 3a 16.